نه دل روی دشه یه برای یه پلیک لابونت یا فیلا بزرگ اومد 270 تومن در چقدر تکیه؟ نه بذار بدم مشتبه استرانی این مرکبش یکی دیگه سالم برای اون تو احتمال ما نیست این مرکبش هم چیکار کنیم مرکب؟ این مرکب چون خشک میکنی میخورم میخورم؟ برای چه خوبه؟ برای شکست بس برای درمانی خیلی عالیه نه دل روی دشه یه جوری کار کنی که فقط خونه بذاریم توی قابلمه بخوریم اصلا کلا دیگه اوکی ما میپذیم سفت میشه جان؟ ما میپذیم سفت میشه اینجا چجوری میپذن انقدر نرم خوبه سفت سرخش میخوای بکنی آبپزش نکنی آبپزش کنی سفت و خشک میشه آره یه بار آبپز کردیم سفت شدن آبپز کردی سرخش کردی آره نه آبپزش نکن همینجا مستقیم همینجا مستقیم سرخش کن آرد بدن سرخش کن وجوری میشه مثل لاستیک اون چشمش چه باحال احساس کنی زنده است کبابش همینجوری باید به سیخ بزنی آره کبابش مخلف مرغ هست مخلفات مرغ میزنی همون جوریه به جا مرغ اینو بزن اونه چشمش ریخت اونه چشمش ریخت یکی سالم خانواده ندید بدید شما انقدر دیدید که عادیه براتون ما که ندیدید آره دیگه ببخشید کسی میشه چشاشو در بیارم یه هفتش مادم بیر مرکب و ایناشو ببینه مرکبشو گفتی چجوری چیز مرکبشو خشکش میکنه همینجوری بذارم خوش میشه آره میذاری خوش میشه بعد بعضی هستن برای پا شکسته و اینا که مردر دارن اینا استفاده میکنن خیلی عالیه چجوری استفادهش میکنن؟ همینجور که خوش شده میکوبیش یعنی خاکرش میکنی درست داخل کپسول میریزی میخوری خوردنیه پس؟ آره خوردنیه من فکر کردم بمالیم نه این هم دندوناشه ببین این هم دندوناشه این هم دندوناشه ای یعنی کسی به من نشون میداد عمرم باور میکردم این دندوناشه مثل منوار توتی آره بارم نمیشه دندونه صدا کنه با اینا رو دادی از دست میدی بیا ببینیم
شد. چقدر باید بخورن از اون؟ دردشون خوب بشه. او دیگه در حد 2 تا کپسول اینا. حلقه؟ نه مثالت شور ماننده. کسی که فشارش بالایی نباید بخوره؟ او نه جان این هم یه دونه سالم میشه. این هم یه دونه سالم میشه. بذار پسرم بیاره نزدیک بگیر. خدا دوری چند؟ فیلم میگیره حالا چهرش بدونی من از پیچی ها هستم تو همه چی حواسم